در دهه‌های اخیر هواپیماهای جنگی نسل جدید نقطه عطفی در تاریخ جنگ‌های هوایی و توانمندی‌های نظامی کشورهای مختلف به شمار می‌روند. کشور روسیه به عنوان یکی از قدرت‌های عمده نظامی جهان در زمینه طراحی و تولید جنگنده‌ها، به ویژه جنگنده‌های نسل پنجم و ششم، نقش مهمی ایفا کرده است. دو مدل برجسته جنگنده‌های روسی که به تازگی مورد توجه ویژه قرار گرفته‌اند، سوخو 57 و سوخو 75 هستند. هر کدام از این جنگنده‌ها ویژگی‌های خاص خود را دارند و توانایی‌های منحصر به فردی را ارائه می‌دهند. سوخو 57 که قبلا با نام پاکفا شناخته میشد، جنگنده‌ای از نسل پنجم است که توسط شرکت هواپیماسازی سوخو برای نیروی هوایی روسیه طراحی شده است. این جنگنده به منظور مقابله با تهدیدات هوایی مدرن و افزایش توانمندی‌های دفاعی روسیه در برابر کشورهای پیشرفته ساخته شد. سوخو 57 به عنوان یک جنگنده فوق مدرن طراحی شده که ترکیبی از ویژگی‌های مختلف از جمله قابلیت پرواز با سرعت 2 ماخ، توانمندی‌های عالی در نبردهای هوایی و حمله به اهداف زمینی را دارد. یکی از ویژگی‌های برجسته سوخو 57 طراحی آیرودینامیکی و شبحی آن است که به آن اجازه می‌دهد تا با رادارها کمتر قابل شناسایی باشد. طراحی بدنه جنگنده شامل خطوط منحنی و استفاده از مواد جاذب امواج راداری، به ویژه در سطح پوشش خارجی، به کاهش سطح مقطع راداری کمک می‌کند. این جنگنده به موتورهای پیشرفته مجهز است که با آن توانایی دستیابی به سرعت بالا و مانورپذیری عالی را می‌دهد. سوخو 57 از سیستم‌های دیجیتال و تکنولوژی پیشرفته برای افزایش دقت و کاهش خطر اشتباهات در عملیات‌های رزمی استفاده می‌کند. سوخو 57 قادر به حمل انواع تسلیحات از جمله موشک‌های هوا به هوا، هوا به زمین و بمب‌های هدایت شونده است. سیستم تسلیحاتی این جنگنده به گونه‌ای طراحی شده که می‌تواند از هر نوع تسلیحات در فضای باز و بسته استفاده کند. این جنگنده همچنین از سیستم‌های راداری و شبیه‌سازی بروز استفاده می‌کند تا در شرایط مختلف میدان نبرد با دقت بالا هدفگیری کند. کابین سوخو 57 مجهز به یک نمایشگر دیجیتال و سیستم‌های کنترل پیشرفته است که به خلبان امکان مانور سریع و دقیق را می‌دهد. در این جنگنده از سیستم‌های خودکار برای بهینه‌سازی عملکرد موتور، سیستم‌های راداری و سیستم‌های دفاعی استفاده می‌شود. همچنین تجهیزات کمکی مانند هدآپ دیسپلی و سیستم‌های نمایش سه‌بعدی نیز برای تسهیل کنترل و نظارت به خلبان کمک می‌کند. سوخو 75 که به نام چکمیت شناخته می شود، یک جنگنده چند منظوره از نسل پنجم است که توسط شرکت سوخو به منظور تقویت نیروی هوایی کشورهای مختلف طراحی شده است. این جنگنده به گونه‌ای طراحی شده که در مقایسه با جنگنده‌های پیشین هزینه کمتری دارد و در عین حال قابلیت‌های رزمی قابل توجهی را ارائه می‌دهد. سوخو 75 به نوعی به عنوان پاسخ روسیه به نیازهای بازار بین‌المللی برای جنگنده‌های کم هزینه و با قابلیت‌های رزمی بالا است. سوخو 75 در مقایسه با سوخو 57 طراحی ساده‌تری دارد. این جنگنده از مواد سبکتر و سازه کوچکتر ساخته شده که باعث کاهش هزینه‌ها و وزن کلی جنگنده می شود. همچنین در طراحی این جنگنده از فناوری شبحی به گونه‌ای محدود استفاده شده است، به این معنی که در مقایسه با سوخو 57 سطح مقطع راداری آن کمتر از جنگنده‌های نسل چهارم است، اما به اندازه سوخو 57 پیشرفته نیست. سوخو 75 به همانند سوخو 57 قابلیت حمل تسلیحات مختلف از جمله موشک‌های هوا به هوا، هوا به زمین و بمب‌های هدایت شونده را دارد. با این حال تسلیحات آن کمی محدودتر است و بیشتر به نسخه‌های سبکتر موشک‌ها و بمب‌ها متکی است. این جنگنده برای مأموریت‌های هوایی، شناسایی و ضربه‌زنی سریع طراحی شده است و قابلیت حمل تسلیحات در مقیاس کمتر نسبت به سوخو 57 را دارد.
کابین سوخو 75 ساده تر از سوخو 57 است و از یک نمایشگر دیجیتال و سیستم های کنترل بروز استفاده می کند. این جنگنده به عنوان یک مدل کم هزینه از سیستم های پیچیده تری نسبت به سوخو 57 استفاده نمی کند، اما همچنان توانایی هایی برای کنترل دقیق و سریع در شرایط مختلف در اختیار خلبان قرار می دهد. سوخو 57 در مقایسه با سوخو 75 دارای قابلیت‌های پیشرفته تری در زمینه فناوری راداری و شبحی بودن است. این جنگنده به طور خاص برای مقابله با رادارهای پیشرفته طراحی شده و سطح مقطع راداری بسیار کمتری دارد، در حالی که سوخو 75 نیز از فناوری شبحی بهره می‌برد، اما میزان کارایی آن در این زمینه نسبت به سوخو 57 محدودتر است. سوخو 57 با موتورهای پیشرفته خود قدرت مانور بالا و سرعت بسیار زیادی را ارائه می دهد که آن را برای نبردهای هوایی طولانی و پیچیده ایدئال می سازد. در مقابل سوخو 75 با موتورهای کم هزینه تر بازدهی بالاتری در مقایسه با جنگنده های نسل چهارم دارد، اما در زمینه عملکرد پروازی سرعت و قدرت مانور آن نسبت به سوخو 57 پایین تر است. سوخو 57 به عنوان یک جنگنده پیشرفته و با قابلیت‌های بالا هزینه تولید بالاتری دارد. از طرفی سوخو 75 به دلیل هزینه‌های کمتر و طراحی ساده‌تر بیشتر به بازارهای بین‌المللی هدفگیری می‌شود و کشورهای مختلف می‌توانند از آن برای تقویت نیروی هوایی خود بهره برداری کنند. سوخو 57 به دلیل توانایی‌های بالا در حمل تسلیحات پیشرفته، شبحی بودن و طراحی راداری پیشرفته برای مأموریت‌های پیچیده و رزمی بهینه شده است، در حالی که سوخو 75 بیشتر به عنوان یک جنگنده چند منظوره سبک طراحی شده است که می‌تواند در بسیاری از مأموریت‌ها حضور پیدا کند، اما توانایی‌های آن به اندازه سوخو 57 در میدان‌های رزمی گسترده نیست. در نهایت هر یک از جنگنده های سوخو 57 و سوخو 75 ویژگی های خاص خود را دارند. سوخو 57 به عنوان یک جنگنده پیشرفته نسل پنجم با توانایی‌های بالا در زمینه شبحی بودن، قدرت مانور و حمل تسلیحات پیشرفته شناخته می شود. این جنگنده بیشتر برای کشورهایی با بودجه بالاتر و نیازهای خاص رزمی مناسب است. در مقابل سوخو 75 با طراحی ساده‌تر و هزینه‌های کمتر جنگنده مناسب برای کشورهای مختلفی است که به دنبال یک جنگنده کارآمد اما با قیمت مناسبتر می‌گردند. به این ترتیب هر دو جنگنده در جایگاه خود بسیار قدرتمند و مؤثر هستند، اما بسته به نیازها و بودجه هر کشور انتخاب بین این دو می‌تواند متفاوت باشد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.